چرا رنگ خطیده چه تصویری چرا خط خمیده چرا یک کفه تو از دو قدیما به دل خوش بودیم و خط میزدیم ما بگو از عید و از روز بهاری تموم صورتها رنگ اناری. حالا که قصه‌مون اینجا رسیده خدا ما رو واسه عشق آفرید. قدیما که همه سرمست بودن تموم آدما خوش دست بودن. نبود دوز و کلک در کار مردم، پلیدی بود همچون خار مردم. سلام کردی جوابش میشنید، به جای راه رفتن میدوید. همه همسایه ها را چاره بودی، پناه مردم بیچاره بود. قدیما که همه سرمست بودن تموم آدما خوش دست بودن. نبود دوز و کلک در کار مردم، پلیدی بود همچون خار مردم. سلام کردی جوابش میشنیدی، به جای راه رفتن میدویدی. همه همسایه ها را چاره بودی، پناه مردم بیچاره بودی. چیه؟ برنامه رو خراب می‌کنی؟